This course comprises a book entitled Persian Language Teaching. In Persian, آموزش زبان فارسی. کلید تمرین 116. بیشعور، بی اراده، بی‌حوصله، بیهوش، بی‌سلیقه، بیمزه، بی‌دقت، بی تربیت، بی‌انصاف، بی علاقه، بی‌معنی، بی ادب. من هم همینطور. رضا پولش را خرج کرده است. من هم خرج کردم. من هم همینطور. من هیچ وقت از کسی پول قرض نمی کنم. او هم همینطور. او هم نمی کند. پروین نمیتواند آلمانی صحبت بکند. شما هم همینطور. شما هم نمیتوانید. از دیدار شما خیلی خوشحالم. من هم خوشحالم. من هم همینطور.